بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من دکتر زبی‌العادی هستم و امروز درس هشتم خود در ارتباط با الکتروکاردیوگرافی میخوانیم. عنوان امروزی ما ventricular hypertrophy و enlargement است. یعنی معنایش این است که هرگاه یکی از دو بطین ما ضخامت دیوارش زیاد شود، تکنسش زیاد شود، هایپرتروفی، و اگر قطر داخلش زیاد شود، انلارجمنت. چه تغییرات را میتونیم ما داشته باشیم؟ معمولا هایپرتروفی ضخامت اوزین چپ یا راست هر کدامش زمان اضافه میشه که بالای از او سیستالیک اوورلود وجود داشته باشه. مثلا مریض مصاب اورتیک استینوزیس باشه، اورتیک استینوزیس قلب تقلص میکنه، پیش روش بند است، مجبور میشه که تکنسش از زیاد شود. یا اورتیک استینوز نه، سیستمیک هایپرتنشن داره، پیش روش بند نیست اما رگایی که مقاومت مجموعی زیاد است بازم مجبور است به مقابل مقاومت بیشتر تقلص بکنه. سیستالیک اوورلود. انلارجمنت زمان ایجاد میشه که بالای مریض دیاستالیک اوورلود باشه. هر عاملی که دیاستالیک اوورلود ایجاد بکنه. مثلا مریض مصاب اورتیک ریگرجیتیشن است. از ابهر خون تیر میشه، باید بسته شوه. بسته شده نمیتونه، خون دوباره پس میاد. مقدار زیاد خون وقتی پس میاد بطین مجبور میشه کمک خود کلان بکنه، انلارج شوه تا این حجم بیشتر در خود بگیره. گاهی وقتا میتونه میشه که هم انلارجمنت هم هایپرتروفی هر دوش همزمان میداشته باشه. یا بین قلب شنت وجود داره، دیوار سوراخ هست، چپ یا راست، مقدار زیاد مایع از یک طرف و دیگه طرف میاد، اون طرف کلان میکنه چون حجم بیشتر میشه. خب هرچند رایت وینتریکولر هایپرتنشن هم برای ما مهم است، اما معمولا پترنی که در ای سی جی ها دیده میشه و لفت وینتریکولر هایپرتروفی است. LVH برای ما زیاد مهم می باشد. خب چی RVH چی LVH هر کدامش که ایجاد شود مثلا اگر ما طرف چپ در نظر بگیریم، وقتی که ضخامت بطین چپ زیاد میشه، دلیدایی که وظیفهشان ریکارد کردن بطین چپ است، یک تعداد تغییرات میآید و دلیدایی که یعنی مصاب آفت نیستن. فرض کنیم اگه تو باشه که بطین چپ هایپرتروفی کرده باشه، راست نرمال باشه، باز ما یک تعداد تغییرات در بطین چپ میبینیم، دلیداش سرچپیش در بطین راست میبینیم، پولی دیگه مصاب نشده باشه. وقتی ضخامت بیشتر ایجاد شود در یک بطین، لیدایی که او بطین ریپرزنت میکنه، مثلا V5 V6 که بطین چپ ریپرزنت میکنه، در اونا ارتفاع موجه R بیشتر میشه. و برعکس
در لیدهای V1 و V2 یعنی او بوتاینی که پاتولوژی نداره. بوتاینی که پاتولوژی داره V5 V6 ارتفاع موجی ها زیاد شد. او که پاتولوژی نداره V1 V2 در اونا عمق موجی S بیشتر میشه. چرا؟ جهت دیپولارایزیشن بوتاین چپ به این طرف است، یعنی به طرف V5 V6 است، یعنی به طرف V5 و V6 میره، از V1 و V2 دور میشه. حالا هر قدر به قوت طرف یکش بره اما قدر به قوت از طرف دیگش دور میشه. به این خاطر وقتی ما V5 و V6 هم میبینیم که یک موجی با ارتفاع بلند رسم شده، اما وقتی V1 و V2 رو میبینیم یک موجی با عمق بیشتر رسم شده. آر بلند، اس عمیق، ویژگی لفت ونتریکولار هایپرتروفی است که پسان کرایتریایش میخوانیم. همین شکل باز اگه تو باشه که تنها بوتاین راست هایپرتروفی بکنه، باز لیدایی که بوتاین راست نشان میده آر بلند، باز لیدایی که بوتاین چپ نشان میده اس عمیق. صحیح؟ مثال V5 و V6 V1 و V2 دیگه هر قدر ضخامت بیشتر داشته باشه و زین هم قدر برق بیشتر تولید میکنه. یعنی اگر ما یک بوتاین را داشته باشیم که این تو ضخامتش باشه، خب این تو یک موج رسم میکنه. اما اگر یک بوتاین را داشته باشیم اینجا مثال الکترود باشه و برق زیر ریکارد کنه، لیدی سی جی مانده باشه. اما اگر یک بوتاین دیگه داشته باشیم که ضخامت بیشتر داشته باشه، باز اینجا ما یک الکترود بانیم که ریکاردش بکو. با ارتفاع بیشتر است. تکنس که زیاد شد ارتفاع موجام زیاد میشه. از طرف دیگه سابق وقت برق می آمد ضخامت کم بود، زود ازش عبور میکرد. حال ضخامت زیاد شده دیر ازش عبور میکنه. به این خاطر این یک مسئله دوم، کندکشن، انتقال سیاله از بوتاینی که زخیم شده دیر صورت میگیره. به این خاطر وقتی که ما مثال در QRS اگه در نظر بگیریم، ما شما یک چیز به نام ventricular activation time داشتیم. از زمانی که شروع میشه و به پیک آر میرسیم، اینی زمانه به نام ventricular activation time یاد میکنن. یعنی دقیقا زمان ventricle activate شده، کلگیش دیپولارایز شده. حالا اگه زود دیپولارایز شده تکنس کم است، دیر دیپولارایز شده تکنس زیاد است. به این خاطر ventricular activation time پیش کسایی که مصاب به افزایش ضخامت در یکی از بوتایناشان می باشن زیاد می باشه. کندکشن هم باز انتقال سیالام از زیاد دیر صورت میگیره. اما یاد ما باید باشه که امو حد نرمال که یک موجی QRS بود 2 تا 2.5 مربع کوچک بود. یعنی میتونه یک مربع باشه. همیشه معمولا گرافا رو میبینیم یک دفعه یک مربع میباشه، نیم مربع میباشه، 2 مربع میباشه. اگر مصاب به الویت شو بازم حد اکثرش میشه تقریبا 2.5 کلان میشه. خب میبینیم از 2.5 باز زیاد نیست دیگه، یعنی از 0.1 سکند یا 0.1-2 سکند باز بیشتر نمیشه. پس مشکل دیگه که
تکنس وقتی زیاد شوه ایجاد میکنه. خب اول موجا با ارتفاع بلند رسم میشن. دوم ventricular activation time دیلی میشه. سوم کندکشن سلو میشه دیا. به این خاطر هم حد اکثر اندازه موجا را شما خواد بدید. بطینی که ضخامت زیاد میشه هایپرتروفیک میشه، در لیدای کور ریپرزنت میکنه در قطع خط استی و تی، یعنی در ریپولارایزیشنشون هم تغییرات به وجود میاد. مثلا اگه ما طرف چپ در نظر بگیریم، هر قدر بطین ضخامتش زیاد شود، از یک طرف هم خون به فشار بیشتر از داخل فشار وارد بکنه، ضخامت دیوار هم زیاد شده، یکی خود خون زیاد کار دارن دیگه، همی خود دیوار زخیم سر رگای که ازش عبور میکنه فشار میاره، اسکیمیا ایجاد میکنه. یعنی اما اسکیمیا ریورسیبل است. به این خاطر وقتی ما تغییرات قطع خط استیره و موجی تیره در این مریضا میبینیم، باز مایلد استی دپرشن می داشته باشن. و تی اینورژن می داشته باشن. دلیدایی که هایپرتروفی را نشان میده، چون هایپرتروفی سر دیوار رگا فشار آورده، جریان خون دوجه کم شده، قطع خط استی دیپرس میشه، تی اینورت میشه. اما دلیدای او بطینی که باز مصاب هایپرتروفی نیست، سر چپه، تی نورمال مثبت، استی هم الیویت، اما مایلد الیویشن می باشه. به حدی که باز ما استی الیویت ما گفته تشخیص بکنیم نمی باشه. یعنی وقتی لید وی 5 و وی 6 هم میبینیم، مثال در LVH لیف ونتریکولار هایپرتروفی استی دیپرشن می داشته باشه، تی ویو اینورژن می داشته باشه. اگر هم میره باز دلیل وی 1 و وی 2 ببینیم، برعکس باز اینجا mild ST elevation و تیوم upright می باشه. تی upright یعنی خلاف زیر. خب این بود مقدار کنسپت هایی که در ارتباط به ventricular hypertrophy و enlargement بود. ادامه میتیم. هر بطین که ضخامتش زیاد شود، برق که تولید میکنن زیاد میشه و دولت عادی جهت دیپولارایزیشن دو دانه بطین فرق میکنه. یعنی اگر ما قلب باشه، بطین چپ ایتو بود جهت دیپولارایزیشنش، بطین درستی طرف، اما چون ضخامت بطین چپ زیاد است بو غالب میشه. با او خاطر موجایی که ترسیم میشه بیشتر ریپرزنتیتیو بطین چپ می باشه. با همین خاطر محور برقی هم به طرف چپ است. هر چیزی که بتانه ضخامت بطین چپ راست بسیار زیاد کنه برابر بطین چپ یا از او قدم زیادتر، باز میتونه که همین جهت به اصطلاح ترازوی برقی رو همون طرف انتقال بکنه. یعنی سابق ای ضخامت زیاد بود، جهت جریان معسل جریان های برق زور همون طرف بود. حالا اگه ای باشه باز محور انحراف میکنه کم به طرف راست. اگر ضخامت بطین چپ دیگام زیاد شوه، محور دیگام به طرف چپ انحراف میکنه. باز ما میگیم این مصاب به لیفت اکسیس دیویشن است، این مصاب به رایت اکسیس دیویشن است. این خب جهت نرمالش است. همیشه وقتی که مریض لیفت ونتریکولار هایپرتروفی داشته باشه، باز ما که گرافش ببینیم لیفت اکسیس دیویژن می داشته باشه. اگر رایت ونتریکولار هایپرتروفی داشته باشه باز میبینیم گرافش مصاب به رایت اکسیس دیویژن است. یعنی علاوه به تغییراتی که قبلا خواندیم باید یادمون نره مسئله اکسیس دیویژن هم یک مسئله است.
یک مسئله دیگر هم باید یاد داشته باشیم به نام ventricular strain که به نام strain pattern هم یاد میشه. این چی است؟ گاهی وقتا تو میشه که در کلینیک یک مریض میه با فشار 200، گرافش هم میگیرین میبینین که مثال دلید V5 و V6 استیش دیپرست است، تیش انورت است. خب این دلالت به اسکیمیا میکنه. اشو که به این میشین که خب شاید این ده هایپرتنشن امرجنسی باشه، فشار بلند رفته یا آدم سکته قلبی کرده. اما وقتی 1 ساعت بعد فشارش کنترل میشه، مریض راحت میشه، میبینید تمام تغییرات دوباره پس رفع شده. اینه باز میگن این ventricular استرین بود یا این یک استرین پترن بود، این اسکیمیا، این مایوکاردیال اینفارکشن یا چیزی نبود. چی هست می؟ دو کمپوننت، دو گپا باید در ارتباطش داشته باشیم. استی و تی changes که ریورسیبل هستن. دلیلی که ایجاد میشن چی است؟ فشار بلند سر دیوار قلب فشار زیاد آورده، رگاش از زیر فشار آورده، جریان خون یگان ساحات خود زیادتر، ساحه‌ای که معمولا زیاد زیر تهدید می باشه این ساحه سب اندوکاردیوم است. مایوکاردیوم، اندوکاردیوم، پریکاردیوم. زیر اندوکاردیوم طبقه که سب اندوکاردیوم. رگا وقتی از بیرون داخل قلب میشن آخرین قسمتی که خون میتن همین سب اندوکاردیوم است. به این خاطر رگا که زیر فشار بیایه کرونریا قسمت های اول خون خودم میگیره، اما قسمت هایی که بیشتر متاثر میشه و سب اندوکاردیوم است. در اینا هم یک اسکیمیا ایجاد میشه، سب اندوکاردیال اسکیمیا، به دلیل فشار زیاده که فشار خون ایجاد کرده. باز این در حقیقت مکانیزمی که با ایجاد میشه ریورسیبل اسکیمیا است که گذری می باشه. و بسیار ما رو کمک میکنه در جهت در ای که خب ما کدام طرف بریم برای تداوی. خب حالا میخوانیم که اگر بطین چپ ما هایپرتروفی میکنه چی پترن در ECG ما میبینیم؟ اول ارتفاع موجی آر دلیدایی که بطین چپ نشان میده، V5 و V6. ارتفاع موجی آر بیشتر میشه، دیگه عمق موجی خب حالا میخوانیم که اگر لفت ونتریکل ما هایپرتروفی بکنه کدام ECG پترن نمی داشته باشه؟ یک، قبلا هم گفتیم ارتفاع موجی آر دلیدایی که بطین چپ نشان میده بیشتر میشه. عمق موجی اس یعنی یک آر لارج می باشه و دلید V1 و V2 باز عمق موجی اس بیشتر میشه، یعنی یک دیپ اس می داشته باشه. از طرف دیگه چون در LVH سر بطین چپ فشار است سر رگاش، این قطع خط استیپشون کم پایان میه، یعنی دلیدای V5 V6 ST depression T inversion می باشه و دلید V1 V2 برعکس mild ST elevation و T
نورمال اپرایت می باشه. یک کرایتریا برش داریم. تنها گفتن ازی که خب لارج آر و دیپ اس مهم کافی نیست. ما با وقت اندازه میکنیم ارتفاع موجه آره دلید V5 و جمع میکنیم عمق موجه اسه دلید V1 باید بیشتر است 35 میلیمتر شود. اگر بیشتر از 35 میلیمتر شد باز مریض مصاب به لفت ونتریکولار هایپرتروفی است. خب تنها این نیست، مریضی که مصاب به لفت ونتریکولار هایپرتروفی داره اکسسش حتمی دیویت میشه و ما خواندیم دیگه که لید یک بالا میگیریم میمونیم و لید سیر پایان میمونیم. میبینیم که موجای QRS از هم دور میشه یا به هم نزدیک میشه. اگر از هم دور میشن خب میگم left leaves چپ دور میشه. این به خاطر یادآوریش هست، یعنی این مصاب به left axis deviation. left axis deviation لید یک و سیره که ببینید از هم دیگه دور میشه QRS ها. ما تنها یک کرایتریا به خاطر تشخیص LVH نداریم. هرگاه بعض وقتات امکان داره نظر به روتیشن قلب در کلگی به این شکل موقعیت نداره. یگان تو به این شکل است، یگان تو به این شکل است. پوستریور نظر به روتیشن قلب احتمالش این است که یگان دفعه ما دلیل V5 V6 تغییرات تایید نبینیم، در یک لید دیگه ببینیم، در اون لیدی که جهت دیپولارایزیشن به طرف از او خوبتر میره. خب بعدا اون رو در لید 1 و 3 میگیم چه قسم تشخیص بکنیم. یا هرگاه ارتفاع موجه آر دلید V5 بیشتر از 25 میلیمتر اگر باشه ضرور نیست جمع بکنیم، حتمی مصاب به لفت ونتریکولار هایپرتروفی است. ارتفاع آر دلید V6 اگر بیشتر از 20 میلیمتر هم باشه بازم ضرور نیست ما هایپرتروفی جمع بکنیم، چون اکثرا هایپرتروفی LVH معنا میده. اما اگر در V5 V6 چیزی ندیدیم لید 1 و 3 رو میبینیم. ارگای تو باشه ما در لید 1 ما یک موجه با ارتفاع بلند ببینیم. اگر می بیشتر از 15 میلیمتر از بیشتر از 15 مربع کوچک است مریض مصاب به لفت ونتریکولار هایپرتروفی است. یا اگر قسمی است که ما آره دلید 1 جمع اس دلید 3 بکنیم باز بیشتر از 26 میلیمتر شود. این کلش دلالت به این میکنه که مریض مصاب به لفت ونتریکولار هایپرتروفی است. خب یک کرایتریا وجود داره به نام رومهلد and ایستس scoring criteria for LVH. او میگه اگر شما پیش مریض QRS های با ولتاژ بلند میبینید، دمون لیدمو قبلا که گفتیم لید V5 V6 اینا QRS هاش ولتاژ بلند است، به این شکل رسم شده V5 V6. باز میگه که شما 3 پوینت درش بدید.
اگر میبینین QRS هم بلند است، ST و T چینجز هم آمده. 3 پوینت برش بده. اگر میبینین که تغییرات آمده که اندیکیشن آف left atrial enlargement است. یک نفر که ما مشکوک باشیم خب LVH داره یا نداره، میبینیم که رایت اتریومش چه تغییرات داره. اگر رایت اتریومش هم هایپرتروفیک انلارج معلوم میشه، در گراف برای ما معلوم میشه، خب غیر مستقیم به این دلالت میکنه حتما LVH داره دیگه. مشکوک وقتی میشه 3 پوینت برش میده. اگر میبینین که کندکشن دی دیلی شده، ventricular activation time بیشتر شده، طولانی شده، 1 پوینت برش بدین. اگر میبینین که پیش مریض لیفت اکسس دیویشن وجود داره، خب اکسس خناق دیویت نمیشه، شما سر LVH مشکوک هستین و میبینین لیفت اکسس از هم دیویت است، 1 پوینت برش بدین. بعدش پوینت ها را جمع بکنین. اگر 5 یا بیشتر از 5 آمد منامت مریض مصاب LVH است. یعنی تو هست که بعضا کافی است که ما شاید QRS T چینج نبینیم که 3 پوینت بدیم، شاید ST T چینج نبینیم 3 پوینت بدیم، اما ببینیم که لیفت اتریوم هایپرتروفیک معلوم میشه. به نظر ما ببینیم که لیفت اکسس دیویشن و ventricular activation time هم دیلی است. کافی است که ما 5 سکور بدیم بگیم مصاب به LVH است. یا اگر ببینیم که QRS با ولتاژ بلند ST چینج لازم نیست دیگه هیچ چیز ببینیم، 6 پوینت داد LVH. یا لیفت اکسس دیویشن و ventricular activation time طولانی شده، جمع ST چینجش آمده. خب در این اسکورینگ سیستم 5 و بیشتر از 5 دلالت به این میکنه مریض مصاب. خب این حال اگر ما یک کسی که مصاب به لیفت ونتریکولار هایپرتروفی از گرافش ببینیم، یعنی بریم از طرف V1 V2 ش ببینیم، V3 ش ببینیم، V4 ش ببینیم، V5 ش و V6 اگر تیپیک باشه. V1 با یک اس عمیق شروع میشه و باز ما V5 و V6 که میریم، ارتفاع آر بلند است، آر معمولا ارتفاعش بیشترین در V5 می باشه. ارتفاع آر بلند می باشه، موجه تیمو اینورت می باشه و خط استی تغییرات می داشته باشه. و برعکس باز دلیل V1 که می بینیم، معمولا عمق موجه زیاد می باشه، استیم و مایل لیلیویت می باشه. خود در کرایتریای شاکار داریم. خب در کرایتریای مایوکاردیال انفارکشن نمیاد. حالا اینی گپا را برعکسش در ارتباط با رایت ونتریکولار هایپرتروفی میگیم. خب آروی چرا هایپرتروفی میشه؟ اسبابش معلوم است. خب اگر هایپرتروفیک شد باز چی اتفاق میفته؟ باز ما لیدایی که آروی را نشان میده V1 و V2 رو وقتی میبینیم، ارتفاع موجه آر دی لیدا بلند میباشه، دمی لیدا تغییرات قطع خط استی به وجود میاد. اما باز اگر بیم V5 و V6 دمی مریضا ببینیم، باز یک عمق اس در اینا زیاد میشه، لیدایی که باید اس عمیق نداشته باشه.
یعنی برعکس امور در جایی که پاتولوژی است استی دیپرشن تی اینورژن آر با ارتفاع بلند، جایی که پاتولوژی نیست برعکس است، چون به طرف این لیدا اگر رفته از لیدای دیگه فرار کرده. این در رایت ونتریکولار هایپرتروفی به این شکل دیده میشه. larger و ST و T changes. گاهی وقتا میشه که ما بای ونتریکولار هایپرتروفی می داشته باشیم، دو تا ونتریکولار هایپرتروفی میکنه. اینا باز بستگی به این داره که مثلا چارجایی که معسل چارجایی که ساقط میشه از بطین چپ سر بطین راست غالب میشه، از بطین راست سر بطین چپ غالب میشه. بعضا بای ونتریکولار هایپرتروفی فقط LVH وجود می داشته باشه، به خاطر از اینکه ضخامت بطین چپ زیادتر بوده این چارجا بیشتر غالب شده سر بطین راست. بعضا بای ونتریکولار هایپرتروفی به شکل RVH می باشه، فقط رایت ونتریکولار هایپرتروفی است، اما تناقض وجود می داشته باشه. مثال یک نفر میبینین که پترن LVH داره، ارتفاع موجی R بلند است، باز اگر بای ونتریکولار باشه بعضا این تو اتفاق میفته که ارتفاع R باز هم در V1 زیاد است، هم در V5 V6. تغییرات استی باز هم در V1 و V2 آمده، هم در V5 و V6. خب